امروز میخوام از یک چاهی براتون بگم که نه ته داره و نه به پایان میرسه، بلکه قوانین طبیعی رو به چالش میکشه. همه چیز از مالک زمینی به اسم مل وادرز شروع میشه وقتی که شروع به استفاده از چاهی در حاشیه منستش ریج در واشنگتن میکنه. از همون اول این چاه هیچ وقت پر نشد. توش وسایل خراب، زباله ها و هر چیز بی استفاده ای رو میریختن، ولی چاه انگار هیچ وقت ته نداشت. اما کم کم این چاه چیزهای عجیب تری هم نشون داد. من رامتین هستم و اینجا کانال داستانهای جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. خب میریم سراغ چاه مل. هرچی بیشتر از این چاه استفاده میشد، نشونه‌های مرموز بیشتر میشدن. سگ‌ها ازش فرار میکردن، صداهای عجیب ازش میومد، ولی اصلا انگار این چاه ته نداشت. حتی صدای برخوردها به کف چاه هم شنیده نمیشد. حتی افرادی که دم چاه میرفتن و داد میزدن، بازتاب اکو صدای خودشون رو نمیشنیدن. مل تصمیم گرفت دقیقاً بفهمه این چاه چقدر عمق داره. مل تلاش کرد با فرستادن نخهای ماهیگیری ته چاه رو پیدا کنه، ولی هرچی بیشتر نخ میفرستاد به هیچ چیزی برخورد نمی‌کرد. شاید باور نکنید، اما نخها تا 1371.5 متر پایین رفتن، یعنی بیش از 1 کیلومتر، و باز هم به ته نرسید. اون نخ رو جمع کرد، یک بسته آب نبات بهش وصل کرد و دوباره فرستادش پایین. مل میخواست ببینه ته چاه آب هست یا نه، چون اگه آب بود آب نبات ها حل میشدن، اما وقتی نخ رو بالا کشید آب نبات ها سالم و خشک بودن. پیگیری مل اینجا تمام نشد. اون ماهیگیر بود و کلی قرقره نخ ماهیگیری داشت که هر کدومشون 1500 متر بود. یه قرقره دیگه هم بهش وصل کرد. حالا تقریبا 3000 متر پایین رفته بود، ولی هنوز هم به ته نرسید. اون هرچی قرقره داشت رو به هم دیگه وصل کرد و فرستاد پایین چاه، اما باز هم نتونست به تهش برسه. وقتی که دیگه نخی براش نمونده بود، دیدش که تا 24000 متر پایین رفته، ولی هنوز به ته نرسیده. اون موقع آزمایشاش متوجه شد که سگاش اصلا نزدیک چاه نمیشن. این چاه مثل یک راز نهفته ذهن مل رو درگیر خودش کرد. داستان‌های بیشتری از عجایب چاه باعث شد که مل سراغ کسایی مثل آرت بل که مجری رادیویی مشهور آمریکایی بود بره و داستانش رو در برنامه مشهور کوست تو کوست AM تعریف کنه و اونجا بود که این ماجرا به گوش میلیون‌ها نفر رسید. شاید با شنیدن این داستان‌ها فکر کنید که اینها فقط افسانه‌های محلی هستن. آیا ممکنه که واقعاً چنین چاهی وجود داشته باشه؟ در سال 1997 که مل برای اولین بار درباره چاه صحبت کرد، فردای اون روز جاده ورود به ملکش توسط ارتش ایالات متحده مسدود شد. حتی نیروهای نظامی به مل گفتن که این زمین احتمالاً دیگه به اون تعلق نداره و ممکنه هر لحظه اون رو ازش بگیرن. ارتش آمریکا نه تنها از ورود مل به این منطقه جلوگیری کرد، بلکه بهش پیشنهاد یک قرارداد مالی داد تا زمینش رو ترک کنه و به هیچ کس چیزی نگه. مل به استرالیا رفت و قراردادی چند میلیون دلاری امضا کرد، اما همین پیشنهاد پر از علامت سوال بود. مل میگه بهش پیشنهاد 3 میلیون دلار در سال دادن که زمینش رو اجاره بده، ولی شرط این بود که توافق نامه عدم افشا امضا کنه، فوراً از کشور بره و دیگه هیچ وقت بر نگرده. اون هم پیشنهاد رو قبول میکنه و 2 سال میره استرالیا، اما دلش برای خانواده‌اش تنگ میشه و تصمیم میگیره برای دیدن اونا برگرده. مل رو از این کار منع کرده بودن، اما اون بیخیال نمیشه و این کار رو میکنه. تو همین مدت هم با آرت بل تماس میگیره و قبول میکنه دوباره تو برنامه رادیویی بیاد، اما هرگز به این برنامه نمیرسه. مل میگه که روزی که قرار بود تو برنامه شرکت کنه توی اتوبوس بوده که بره دیدن خواهرزاده‌اش، اما به خودش میاد و میبینه که مجبوری سوار یک اتوبوس دیگه شده. یه درگیری پیش میاد و پلیس میاد، همه مسافرها بازجویی میشن و همه به یک اتوبوس دیگه منتقل میشن.
بعدش مل بیهوش میشه. وقتی به خودش میاد میفهمه توی سان فرانسیسکوه و 12 روز هم گذشته. اون توی کوچه خلوت به هوش میاد. کیف و پول و کلیدهاش گم شده بودن. متوجه میشه دستش درد میکنه. آستینشو بالا میزنه و میبینه جای سوزن و چسبای سرم رو دستشه. کم کم که به خودش میاد میفهمه تو دهنش مزه خون میده. دندونهای عقبش کشیده شده بودن. مل دیگه هرگز به ملکش بر نمیگرده. اون حتی متوجه میشه که به علت ساخت و ساز غیرقانونی علیهش شکایت شده و خب معلومه اینا رو خودش ایجاد نکرده بود. دولت 2 سال اون ملک رو اشغال کرده بود. در نهایت مل همه چیزش رو از دست میده. اون دوباره سعی میکنه با آرت بل تماس بگیره، اما 1-2 روز بعد از تماسش حساب بانکیش هم خالی میشه. اما داستانهای بیشتری هم از این چاه عجیب وجود داشت که باورش سخت بود. یکی از همسایه‌های مل ادعا کرد که سگش وقتی مرد اون رو توی چاه انداخته بود، اما چند روز بعد اون سگ رو زنده در جنگل اطراف دید. سگ زنده بود ولی رفتار متفاوتی داشت، انگار دیگه صاحبش رو نمیشناخت. اما آیا این موجود بازگشتی از دنیای مردگان بود یا نسخه از اون در بعدی دیگه؟ نظریات زیادی درباره این چاه مطرح شده. بعضیا معتقدن که این چاه ممکنه به نوعی دروازه به یک بعد دیگه باشه. شاید مثل یک تونل به زمین توخالی که در افسانه ها گفته شده. نظریه های مثل تئوری لیلاین هم اینجا جالب میشن. یعنی جاهایی که انرژی خاصی در زمین جریان داره و میتونه به عنوان دروازه‌ای به دنیای موازی عمل کنه. این یک مفهوم نظریه که به طور کلی به خطوط مستقیم و فرضی از همراستایی مکانهای باستانی مانند دایره‌های سنگی، اهرام و کلیساها اشاره داره. حتی بعضی از شنوندگان برنامه رادیویی بل هم نظریه دادن که این چاه ممکنه به بعد زمانی هم ارتباط داشته باشه و به همین دلیل هم هر چیزی که در اون انداخته میشه ناپدید میشه. شاید در یک دنیای موازی همه زباله‌ها، وسایل خراب و حیوانات مرده‌ای که توی این چاه انداخته شده دارن توی یک نقطه جمع میشن. این اتفاقات مرتبط با چاه باعث شد که افراد منطقه هم باور کنند که چاه دارای یک نیروی مرموز و شاید مقدسه. به طور کلی وجود این چاه از نظر زمینشناسی اصلا ممکن نیست. یه چاهی که چندین هزار متر عمق داشته باشه ناپایدار میشه و خودش روی خودش فرو میریزه، مگر اینکه یک چاه بی انتها به یک دنیای دیگه باشه. اما پس از مطرح شدن این داستان، مل وادرز به تدریج از چشم‌ها محو شد. اطلاعات قطعی درباره سرنوشت اون وجود نداره و بسیاری از محققان هنوز نمیدونن اون چی شد. بعضیا معتقدن که ممکنه اون برای حفظ هویتش از عموم دور شده باشه، در حالی که بعضیای دیگه میگن که فکر میکنن شاید داستان اون تنها یک شوخی یا افسانه باشه. اون دیگه تو رسانه ها دیده نشد و هیچ گزارشی از مرگ یا مکان دقیق اون وجود نداره. این راز که به طرز عجیبی همچنان بی پاسخ مونده موجب شده که افسانه چاه مل همچنان به عنوان یکی از محبوب ترین داستان‌های ماورایی شناخته بشه. اما این داستان به ما یادآوری میکنه که جهان پیرامون ما پر از اسرار و ناشناخته هاست. شاید هیچ وقت نتونیم همه چیز رو درک کنیم، ولی همین ابهام و راز هاست که ما را به سمت کاوش و ماجراجویی های جدید میکشونه.